بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای عزیز، شما را به جلسه 12 مضمون مدیریت مالی خوش آمدید میگم، با امید اینکه تا این جلسه از موضوعات درسی که ما شما در 11 جلسه گذشته داشتیم برداشت کافی و لازمه انشالله کرده باشین و بحثا را به شکل درست و به شکل بهینش فرا گرفته باشین. در جلسه گذشته ما شما در مورد ارزش زمانی پول صحبت های بسیار مفصل داشتیم و بحث کردیم که ارزش زمانی پول کدام موضوعات در حقیقت میگیره و روش بحث میکنه. ما شما بحث نرخ بازدهی سرمایه را داشتیم، نرخ ربح داشتیم که انشالله با این موارد در طول جلسات بعدی که در ارزش زمانی پول خواهد داشتیم زیادتر بحث میکنیم و این موضوعات انشالله فرا خواهد گرفتیم. اما بر جلسه فعلی ما شما در مورد میثاق ها و موضوعات مربوط به ارزش زمانی پول بحث میکنیم، تا که قبل از اینکه وارد همو بحث های ریاضیکی یا بحث های اصلی ارزش زمانی پول شویم، در ارتباط به موضوعات و میثاق های مربوط به ارزش زمانی پول که در حقیقت 4 میثاق عمومی و قبول شده است، در رابطه با اونا یک آگاهی قبلی و یک معلومات قبلی داشته باشیم. موضوعات و میثاق‌های مربوط به ارزش زمانی پول. موضوعات یا میثاق‌های ارزش زمانی پول مفهومش این است که ما شما گفتیم در 4 بحث و یا در 4 نکته او را اشاره خواد کردیم و تشریح خواد کردیم، در کل اساس بحث موضوعات و میثاق‌هایی است که ما شما در سنجش ارزش زمانی پول و یا برای دست یافتن به ارزش زمانی پول با استفاده از این موضوعات و با استفاده از این میثاق‌ها به شکل درست و منظم پیش بریم و بتونیم که مو هدف که به دست آوردن ارزش زمانی پول در حقیقت هست با استفاده از ترک ها و یا روش های مختلف بسیار به سادگی و به آسانی برش دسترسی پیدا کنیم. اولین بحثی که در قسمت موضوعات و میثاق ها مطرح بحث است، در تمام معاملات در تمام معاملات مربوط به ارزش زمانی پول ما شما بر سنجششان معمولا دوره 1 سال را مد نظر میگیریم، یعنی دوره 1 سال مطرح بحث است، به شرطی که کدام شکل دیگر ذکر نشده باشه. به این معناست که در وقتی که ما شما مبحثه یا مثال یا ترانزکشن در بحث های مدیریت مالی خود یا چی در بحث های محاسباتی مالی خود را انجام میتیم، شکل دیگهش ذکر نشده باشه، یعنی در مورد کدام دوره زمانی بیشتر و یا کمتر صحبت نشده باشه، ما شما معمولا 1 ساله و یا دوره 1 ساله را مد نظر میگیریم که این دوره 1 ساله بسیار معمول است در سنجش ارزش زمانی پول، نه تنها و بلکه در تمام سنجش های مالی و یا در تمام سنجش های یک سازمان این دوره، یعنی دوره 1 ساله بسیار مد نظر است و مطرح بحث است و بسیار به شکل راحت و با آسانی میتونه که افراد این را داشته باشه و با استفاده از او عموم مثال های مربوط و یا معاملات مربوط برش دسترسی پیدا کنه. مسئله دیگه ارزش ارائه گرافیکی، ارائه گرافیکی ارزش زمانی پول با استفاده از خطوط زمانی است. Thank you.
با استفاده از خطوط زمانی ما شما دوره زمانی مختلفه و ارزش زمانی پول ده همون دوره زمانی مشخص می سازیم و نشان میدیم. یعنی ما شما از خطوط زمانی استفاده می کنیم که معمولا این خطوط زمانی از صفر شروع میشه و بالاخره به مو هر قدر سال و یا دوره که ما شما داریم به مو ختم میشه، به منظور ازی که ما شما براحتی بتانیم روی خطوط زمانی که به شکل گرافیکی بعداً ارائه شاد کردیم ارزش زمانی پول بر هر دوره و یا بر هر سال که ما شما قبلا گفتیم دوره ها معمولا یک ساله مد نظر گرفته میشه به شکل واضح نشان داده بتانیم و بیان کرده بتانیم. بحث دیگر نرخ در سنجش نرخ رب، رب فیصدی رب به شکل مرکب نشان داده میشه، یعنی از حالت فیصدی خارج میشه و به شکل یک عدد ترکیبی در میآید. در سنجش رب فیصدی رب به شکل ترکیبی نشان داده میشه، یعنی از شکل 10% به شکل 0.1 تبدیل میشه. ما شما در سنجش های خود وقتی که رب سنجش میکنیم یا مورد سنجش قرار میتیم به جای فیصدی 10% که ما شما در ادامه باز بحث خود کردیم اما در فرمول به جای نرخ رب که کدام عدد داریم به جای از اینکه 10 بگذاریم به جای 10% 0.1 میگذاریم. که 0.1 چی گونه به دست میه؟ به شکل بسیار ساده ما شما اگه فیصدی رو پس کنیم مثلا 10% معنای 10/100 میده. اگر 10 را تقسیم 100 کنیم 0 به 0 خلاص 1 تقسیم 10 به دست میاد 0.1. 10/100 حالت تقسیمش یا حالت ترکیبیش مد نظر است، یعنی در تقسیم 100 میکنیم. اگه اینجا 5% داده شده باشه 5 تقسیم 100 میکنیم و اگه 20% داده باشه 20 تقسیم 100 میکنیم. یعنی هر عددی که بر ما شما داده شده یه باشه منعیس فیصدی او را تقسیم 100 میکنیم و حاصل از تقسیم مد نظر میگیریم در محاسبات خود. در محاسبات خود حاصل تقسیم از امو فیصدی را بر 100 ما شما مد نظر ما می باشه. چهارمین میثاق یا موضوعی که بسیار مهم است نرخ رب در محاسبات ارزش زمانی پول نرخ رب به شکل سالانه در نظر گرفته می شود. در اول ما شما گفتیم که معاملات خود در یک سال سنجش میکنیم. او یک بحث جداست، اما ای که نرخ رب به شکل سالانه در نظر گرفته میشه این بحث از ای است که مثلا برای ما شما داده شده باشه که این مبلغ پول از قرار نرخ 10% ما در یک بانک به رب میگذاریم. این 10% بر یک سال است. نرخ رب به شکل سالانه در نظر گرفته شده می باشه، یعنی نرخ رب به این شکل در نظر می گیره که اونمو فیصدی که داده شده او بر یک سال قابل اجراست، یعنی نه برای کمتر از یک سال و نه برای بیشتر از یک سال. بسیار یک مفهوم عام است. ما شما حتی در اعلانات بانک ها و این موارد می بینیم که پولتان در این بانک بگذارین از قرار رب مثلا 10%. اوتر تصور نشه که 10% به هر پولی که ما شما برش بتیم ماهانه بر ما پس ربش از قرار 10% پرداخت میکنه. در سنجش رب و نرخ رب برای یک سال و مدت زمانی یک سال میباشه. قید زمانی یک سال برش قید است و بدون قید شرط او زمان بر زنمو یک سال باید در نظر گرفته شده باشه و موضوعات برای یک سال در قسمت نرخ زمانی رب مطرح بحث است. به ادامه بحث‌های خود ما شما به موضوعات و میثاق‌های مهم ارزش زمانی پول آشنا شدیم. حالا قبل از اینکه بحث پیشتر ببریم یک مثال روی ارائه گرافیکی پول که ما شما با استفاده از خطوط زمانی گفتیم در اون بخش یک بحث تشریح می‌کنیم بعد از او باز پیش می‌ریم.
در خطوط زمانی یا به شکل گرافیکی ما شما گفتیم وقتی که از ارائه گرافیکی پول صحبت میکنیم و هم به شکل گراف یا به شکل خطوط زمانی ما شما یک خط مد نظر میگیریم که در روی از او از صفر شروع میشه نرخ امو پول ما که در حالت صفری یعنی در حالت شروع با کدام اندازه است و بعدا به تعقیبش با کجا میرسیم. بر از یک مثال مد نظر میگیریم بعدا باز روی گراف نشانش میدیم. مثال فرض کنید احمد $100 را از قرار نرخ 5% برای 3 سال به مفاد میگذارد. فرض کنید احمد $100 را از قرار نرخ 5% برای 3 سال به مفاد میگذارد. اینمی بحث یا اینمی پول $100 احمد به شکل 3 سال ما شما در روی خطوط زمانی و یا در شکل گرافیکی چیگونه نشان داده میتونیم. فرض کنید اینی خط مستقیمه مد نظر میگیریم. زمان صفری را اینی جا مد نظر میگیریم که $100 است. زمان صفری صفر به این معناست که احمد در این زمان صفری $100 خود نو آورده در اکانت بانکی و یا در حساب بانکی خود وارز کرده. بعد از زمان صفری ما شما پیش میریم به طرف زمان 1. زمان 1 کدام زمان است؟ وقتی که سال اول تکمیل میشه، یعنی از 0 تا 1 ما شما در سال اول هستیم. 0 شروع سال اول است و 1 تکمیل سال اول، یعنی در سال اول در نقطه 1 ما شما ارزش زمانی دیگه داریم برای پول احمد، یعنی مفاد 5% بالای از چی میشه؟ افزوده میشه. برای 100 اگه ما شما 5% شما در نظر بگیریم 105 است. در نقطه 1 ارزش پول احمد به $105 افزایش پیدا میکنه. با می ترتیب پیش میریم به طرف خط 2. در نقطه 2 2 سال از بالای پول احمد گذشته، یعنی سال اولم تکمیل شده و سال دومم تکمیل شده، یعنی $5 دگام بالای از این پول افزود میشه که ما شما در ادامه بازی رو زیادتر پس خود کردیم، یعنی از 105 اگه 5% دیگر باز بالای 100 مد نظر بگیریم به اساس مورب ساده به 110 میرسه. بالاخره میرسیم به خط سوم. در خط سوم پول احمد دیگه 3 سالش که در بانک قرارداد کرده بود یا گذاشته بود تکمیل میشه و پولش آله رسیده به $115. ارائه گرافیکی و یا در شکل خطوط نشان دادن پول که ارزش زمانی پول در شکل خطوط به می شکل است که از نقطه صفری $100 شروع کرد، در سال اول به 100، در ختم سال اول به 105 رسید، در ختم سال دوم به 110 رسید و در ختم سال سوم به 115 رسید از قرار نرخ 5%. مفهوم $115 ای است که احمد $100 که در خط صفر آورد بعد از 3 سال برای 3 سال قرارداد کرد با 5 به اساس نرخ 5% بعد از سال سوم میتونه که $115 از بانک بکشه. $100 پول اصلی خود و $15 مفادش. یک بحث که لازم به یادآوری است که اینجا داشته باشم که جریان نقده در اینمی خط در 2 نقطه فقط صورت میگیره، یکی در خط صفری است و یکی در خط سوم است. و چی معنا؟ در خط صفری جریان نقده ورود به بانک است، یعنی پول $100 احمد به بانک میاد، وارد بانک میشه و در سال سوم وقتی که دوره زمانی ختم میشه از بانک پول خود میتونه که چون قرارداد ختم شده خارج کنه. در سال در این 2 نقطه، یعنی در نقطه 1 و در نقطه 2 به اساس قرارداد، چون قرارداد برای 3 سال صورت گرفته، هیچ جریان نقدی وجود نداره، فقط روی کاغذ امی مفاد از یا برای از 2 سال مد نظر است و سنجش میشه. که در چپتر تانی بحث یادآور شده که جریان نقد در 2 سال صورت میگیره، به می خاطر دیره براتان یادآور شدم که واضح باشه براتان که در خط صفر پول وارد میشه و بعد از خط سوم، یعنی وقتی که 3 سال تکمیل شد، پول پس خارج میشه. در این جلسه ما شما بر جنبندی اگر داشته باشیم روی میثاق های
ارزش زمانی پول روی میثاقای عمده که بعد از این ما شما را کمک خواهد کرد، در قسمت اهل سوالات و در قسمت رسیدن به ارزش زمانی پول صحبت کردیم که امانا گفتیم میثاق مهمش مد نظر گرفتن دوره یک ساله برای سنجش هاست، خود مد نظر گرفتن فیصدی به شکل ترکیبی است که به جای 10% ما شما 0.1 داشتیم، ارائه خطوط زمانی است و یا نشان دادن پول با استفاده از خطوط زمانی، و بالاخره نرخ رب معمولا گفتیم برای یک سال می باشه. یعنی هر رب را که ما شما مد نظر می گیریم در بحث‌های خود باید یک ساله برش مد نظر داشته باشیم، کمتر از یک سال و یا زیادتر از یک سال مطرح بحث برای نرخ رب نیست. و ارائه سال یا مثالی که ما شما $100 احمد در یک بانک از قرار نرخ 5% برای 3 سال برای مگذاره به شکل خطوط و یا به شکل خطوط زمانی نشان دادیم که از نقطه صفری شروع میشه که همون $100ش است، بعد در نقطه 1، 2 و 3، در نقطه 1، 105 میشه، در نقطه 2، 110 میشه و نقطه 3 که نقطه تمامی است و آخر سال 3 است 115 میشه. گفتیم در این دو نقطه هیچ پول داد و گرفت نمیشه، فقط امو ارزش افزودهش که نرخ رب از بالایش افزوده میشه، اما در نرخ اول در سال اول باشین در نقطه اول پول وارد بانک میشه و در سال سوم یا نقطه آخر پول از بانک به اساس قرارداد خارج میشه. ما شما با این بحثا و با شروع کردن از این بحثا آستاسته بحثای علمی ارزش زمانی پول با استفاده از اعداد ارقام و فرمولای ریاضی که باز کردیم و انشاءالله در جلسات بعدی با شکل مشرع و مفصلش این موضوعات بحث خواد کردیم. تا جلسات بعدی خداوند یار و مددگارتان، موفق و کامگار باشیم.